سلام، همین الانی که دارین این برنامه رو میبینین در واقع دارین از نرم افزار استفاده میکنین. از اپلیکیشنی که روی گوشیتونه گرفته تا سیستم‌های پیچیده‌ای که چراغ‌های راهنمایی و رانندگی رو کنترل میکنن، نرم افزار امروز دیگه همه جا هست. اما تا حالا از خودتون پرسیدین این دنیای نامرئی و قدرتمند چطوری ساخته میشه و چی باعث میشه ساختن نرم افزار با ساختن یه پل یا یه ماشین زمین تا آسمون فرق داشته باشه؟ بیاین با هم یه سفری بریم تو دل این ماجرا. خب، بیایید از همین سوال اساسی شروع کنیم. ما هر روز داریم با نرم افزار زندگی می‌کنیم، ولی اگه یکی ازمون بپرسه نرم افزار دقیقاً چیه، شاید جواب دادن بهش یکم سخت باشه. چون همونطور که قراره ببینیم، نرم افزار خیلی بیشتر از چند خط کده. خب تو این برنامه قراره یه شیرجه عمیق بزنیم به دنیای نرم افزار. اول می‌بینیم که اصلا این نرم افزار که میگیم یعنی چی؟ بعد میریم سراغ یه ویژگی خیلی عجیبش. چرا نرم افزار مثل ماشین شما کهنه نمیشه؟ در ادامه با انواع و اقسامش آشنا میشیم، میبینیم هنر ساختنش چیه و در آخر چند تا اصل کلیدی و چند تا باور غلط خیلی رایج رو با هم بررسی میکنیم. خیلی خوب. بزن بریم سراغ بخش اول. برای اینکه بفهمیم مهندسی نرم افزار چیه، اول باید خود نرم افزار رو کالبد شکافی کنیم. و بهتون قول میدم قضیه خیلی جالب‌تر از چیزیه که فکر میکنین. ببینید، نرم افزار رو میشه مثل یک کتاب آشپزی خیلی هوشمند در نظر گرفت. دستورالعمل‌ها یا همون کدها میشن دستور پخت‌های ما. ساختمان داده‌ها مثل مواد اولیه و نحوه چیدمان اونها توی آشپزخونه است و مستندات اون توضیحات اول کتابه که بهتون میگه هر غذا چیه و چطور باید از کتاب استفاده کنین. هر کدوم از این سه تا نباشه، اون چیزی که داریم دیگه یه نرم افزار کامل و درست و حسابی نیست. حالا یه نکته خیلی باحال اینجاست. نرم افزار همیشه 2 تا نقش بازی میکنه. گاهی وقتا خودش محصول نهایی، مثلا یه بازی کامپیوتری. اما خیلی وقتا هم مثل یه صحنه تئاتر که بقیه محصولات روش اجرا میشن. مثلا سیستم عامل ویندوز یا اندروید خودش یه محصوله، ولی در عین حال بستریه که اپلیکیشن های دیگه مثل واتساپ و اینستاگرام روش اجرا میشن. خب بریم سراغ یکی از عجیبترین و مهمترین ویژگی‌های نرم افزار. برخلاف هر چیزی که تو دنیای فیزیکی میشناسیم، نرم افزار هیچ وقت فرسوده نمیشه. خب این یعنی چی؟ یه قطعه سخت افزاری مثلا موتور ماشین شما تولید میشه و به مرور زمان به خاطر کار کردن و استهلاک فرسوده میشه و از کار میفته. اما نرم افزار که قطعه فیزیکی نداره، نرم افزار مهندسی میشه. پس چرا این همه باگ و مشکل میبینیم؟ جواب توی یک کلمه است: تغییرات. این 2 تا نمودار داستان رو کامل تعریف میکنن. نمودار سمت چپ منحنی معروف وان حمام برای سخت افزاره. اولش نرخ خرابی بالاست، بعد میاد پایین و برای مدتی ثابت میمونه و آخر عمرش که میشه دوباره به خاطر فرسودگی خرابی‌ها زیاد میشن. اما حالا نمودار سمت راست رو نگاه کنین که مال نرم افزاره. هر بار که ما میایم یه قابلیت جدید اضافه میکنیم یا یه چیزی رو تغییر میدیم، بوم، یه جهش ناگهانی تو نرخ خرابی داریم. اینا همون باگای جدیدی هستن که وارد سیستم میشن. پس نرم افزار با گذشت زمان کهنه نمیشه، بلکه با هر تغییر پیرتر و شکننده تر میشه. خیلی خوب. حالا که با ذات عجیب و غریب نرم افزار آشنا شدیم، بیایم ببینیم تو دنیای واقعی چه شکل و شمایلی پیدا میکنه. دنیای نرم افزار واقعاً بزرگه. ما نرم افزارهای سیستمی رو داریم که مثل سیستم عصبی کامپیوترها عمل میکنن. نرم افزارهای کاربردی که هر روز باشون کار میکنین. نرم افزارهای پیچیده علمی و مهندسی، نرم افزارهای تعبیه شده یا امبدد که توی وسایل الکترونیکی مخفی شدن. وب اپلیکیشن ها که از طریق مرورگر بهشون دسترسی داریم. و البته نرم افزارهای هوش مصنوعی که دارن دنیا رو متحول میکنن. بذارین اینجوری بگم، نرم افزار سیستمی مثل فونداسیون یه ساختمونه. شما شاید نبینینش، ولی هر چیزی که ما میبینیم و استفاده میکنیم روی اون بنا شده. سیستم عامل کامپیوتر شما، حالا چه ویندوز باشه چه مک، یه نمونه عالی از نرم افزار سیستمیه که به بقیه برنامه‌ها اجازه میده کار کنن. و بعد میرسیم به قهرمانای گمنام دنیای تکنولوژی، نرم افزارهای تعبیه شده یا امبدد. اینها نرم افزارهایی هستن که داخل دستگاه‌های دیگه زندگی میکنن. اون کود کوچیکی که عملکرد مایکروویو، سیستم ترمز ضد قفل ماشین یا حتی تلویزیون هوشمند شما رو کنترل میکنه، یه نرم افزار تعبیه شده است. خب تا اینجا فهمیدیم نرم افزار چیه. حالا وقتشه بریم سراغ سوال مهمتر.
چطور میشه اون رو به شکلی اصولی و مهندسی شده ساخت؟ کلید واژه اصلی اینجاست مهندسی. طبق تعریف رسمی، مهندسی نرم افزار یعنی داشتن یه رویکرد، خوب گوش کنین، سیستماتیک، منضبط و قابل سنجش. این 3 کلمه همه چیزه. یعنی دیگه خبری از کدنویسی همینجوری و شانسی نیست. ما باید مثل یه مهندس عمران که پل میسازه با نقشه، با اصول و با کیفیت مشخص کار کنیم. این مدل لایه‌ای قشنگ بهمون نشون میده مهندسی نرم افزار چطوری کار میکنه. کل این ساختمون روی یه پایه بنا شده. تمرکز روی کیفیت. بدون این همه چیز فرو میریزه. لایه بعدی فراینده، یعنی همون نقشه راهمون. بعد متدها میان که میشن تکنیک‌های فنی و روش‌های ساخت. و در آخر هم ابزارها هستن که مثل آچار و پیچ‌گوشتیمون میمونن و کمک میکنن کارها رو سریعتر و بهتر انجام بدیم. ساخت هر نرم افزاری مثل یه سفره. این سفر همیشه با ارتباط شروع میشه. یعنی اول خوب گوش میدیم ببینیم کاربر دقیقاً چی میخواد. بعد نوبت برنامه ریزیه، یعنی نقشه راه رو میکشیم. توی مرحله مدل سازی یه ماکت اولیه از نرم افزار میسازیم تا همه چیز رو بهتر بفهمیم. بعدش دیگه آستینا رو بالا میزنیم و میریم سراغ ساخت، یعنی کدنویسی و تست. و در نهایت استقرار، یعنی محصول رو تحویل میدیم و منتظر بازخورد کاربر میمونیم. و حالا میرسیم به بخش آخر. جایی که میخوایم چند تا از اصول طلایی و در مقابل چند تا از باورهای غلط خطرناک رو با هم بررسی کنیم. اینا نکاتی هستند که فرق بین موفقیت و شکست یه پروژه رو رقم میزنن. اصول کلیدی خیلی زیاده، ولی همشون یه حرف رو میزنن. هوشمندانه کار کن، نه فقط سخت. نرم افزاری بساز که یه هدف مشخص داشته باشه و یه ارزشی ایجاد کنه، تا جایی که میشه ساده نگهش دار. و همیشه یادت باشه که یه روزی یه آدم دیگه باید بیاد کدت رو بخونه و نگهداری کنه. پس همیشه قبل از اینکه شروع به کد زدن کنی، یکم فکر کن. همین. و اما بریم سراغ چند تا از این باورهای غلط خطرناک که میتونن یه پروژه رو نابود کنن. این یکی از معروفترین و در عین حال فاجعه بارترین باورهاست. اضافه کردن آدم‌های جدید به یه پروژه نرم افزاری که از برنامه عقبه نه تنها کمکی نمی‌کنه، بلکه معمولاً باعث میشه پروژه عقب‌تر هم بیفته. چرا؟ چون کلی زمان صرف هماهنگی و آموزش افراد جدید میشه و اوضاع فقط شلوغ‌تر میشه. این باورم خیلی خطرناکه. درسته که نرم افزار مثل گچ و خاک انعطاف پذیره، ولی تغییر دادنش وقتی که ساخته شده مثل اینه که بخوای جای ستون اصلی رو توی یه ساختمون 10 طبقه عوض کنی. شاید از بیرون یه تغییر کوچیک به نظر بیاد، ولی ممکنه کل ساختار رو به هم بریزه و هزینه‌ها رو سر به فلک بکشه. این طرز فکر خیلی از توسعه دهنده هاست، اما کاملا اشتباهه. برنامه‌ای که فقط کار میکنه ولی مستندات نداره، کدش شلوغ‌تر است و نمیشه فهمیدش، مثل یه بمب ساعتیه. امروز کار میکنه ولی فردا که بخواین تغییرش بدین یا یه باگ رو پیدا کنین، تو دست خودتون منفجر میشه. و این هم یه اشتباه بزرگ دیگه. فکر میکنید وقتی کد رو نوشتید کار تمومه؟ اصلاً. جالبه بدونید که حدود 60 تا 80% کل هزینه یه نرم افزار بعد از اینکه تحویل داده میشه خرج میشه. یعنی برای نگهداری، پشتیبانی و آپدیت‌های بعدی. پس نوشتن کد تازه شروع ماجراست، نه پایانش. و در پایان این سوال رو برای شما میذارم. دفعه بعدی که یه اپلیکیشن ساده رو روی گوشیتون باز میکنید، فقط به اون آیکون رنگی نگاه نکنین. به این فکر کنین که چه دنیای پیچیده‌ای از مهندسی، برنامه‌ریزی، خلاقیت و هنر پشت اون پنهان شده. شاید از این به بعد نگاهتون به دنیای دیجیتال برای همیشه تغییر کنه. ممنون که همراه هم بودید.